نه مسئله شهرت نیست، حالا مسئله ای است که تصمیم گرفتم در هر صورت ثبت کنم. من طرف مرز سلواک میرم، سلواک اوکراین، و در جنگ شهرت نیست، در جنگ یا زنده میمانی یا مرگ است. من باید خانواده من نجات بدم، به خاطر اینکه من اونا رو گفتم بیا، من اونا رو از افغانستان کشیدم، از طالبان لعنتی میخواستم نجات بدم، اما جای دیگه بنمانده. خواهش میکنم دعا کنید همه زنده بمید. نمیتونم باشم گرد بزنم از دیوست دارم، لطفا لطفا. از تمام کسایی که در سوشال میدیا مرا مسخره میکنن که ای رفته اوکراین میخواه معروف شده، لطفا با زخمها و دردهای من مسخرگی نکنین. من دارم فرو میریزم، مرا اینقدر اذیت نکنین، من شاید کشته شوم در این جنگ. فقط دردهای مرا مسخره نکنین، خواهش. نور آفتاب میزنم. سلام و عرض حرمت خدمت تمام افغانهای عزیز، امید که جور صدمند سر حال باشین، از گزند روزگار در همان باشین. از خداوند آرزو میکنم شب روزتان به خوبی و خوش سپری شوه، به امید یک صلح و آرامش و اتفاق اتحاد در کشور و سلامتی تک تک شما افغانای نهایت عزیز خواهان هستم. با معذرت که امروز بدون رنگمالی ها آمدم، گرچه ما افغان ها، ما انسان ها، تنها افغان ها نه، ما چیزهای رنگارنگ خوش داریم، گرچه چی از انسان باشه، چی از هر نگاه باشه، چیزایی که آراسته شده باشه، زیبایی خاص در ظاهر داشته باشه، خیلی حلاقه مند است. ما زیبایی باطن کار نداریم. به این خاطر امروز آمدم یک چند موضوع را خواستم بیان کنم. من هم انحیث یک فرد افغان، میبینین این فرض ما هست، فرض تک تک ما افغان ها هست که برای در ارتباط به وطن ما قضاوت کنیم، مردم ما قضاوت کنیم، سیاست ما قضاوت کنیم. این وظیفه مسلم تک تک ما هست. هم متاسفانه ما افغان ها وقت خود ما به یک جای میرسیم، وطن فراموش میکنیم، مردم فراموش میکنیم، تمام دنیا را فراموش میکنیم، برای خود زندگی میکنیم و برای فرزندای خود، برای خانواده خود، دیگر هم میگیم بلا در پسش. یکی موضوع سیاست اوکراین واقعا دردآور است. خو نه اروپا بیچاره ده او کدام همکاری کده تانست، اما تا جام مانده امریکا هم ببینین کشور ما و شما را تباه کردی، بیچاره رم پشت پرده وعده داده که حمایتت میکنه، میرم اونو در میدان انداخت، خانه خراب شد. و از خدا یگانه آرزویی که دارم غضب پوتین خواهان استم در مقابل امریکا. اما چی است؟ اما میگن در فضا کدام چه سیارگکا داره، چی داره در فضا ماندگیست، کدام ماشین های کتا کتا گفت اصاب، مگر رئیس جمهور امریکا خراب کنه؟ امریکا روان میکنم، امیدوار استم که امورا بزنند مو امریکا. من روادار مرگ مردم امریکا نیستم، اما روادار مرگ سیاست مدارایشان هستم، چون کشور بیچاره ما را تبا تبا کرد، به هزاران افغان ما به شهادت رسید. ببینین امروز جهان روی موضوع اوکراین صحبت میکنه، وقت افغانستان طالبا گرفت هیچ کس روی افغانستان صحبت نکرد. موضوعی را که میخواستم امروز بیان کنم در ارتباط به خانمایی که در زندان هستن، خانمای افغان با عزت، با آبرو، با چادر، با ایجاب در پایکایشان، تمانشان امروز زیر اثر طالبا هستن. یگانه دلیلش ما زنانه که امروز در اروپا سر ما لچ کنم و لچ اونا را حمایت کردیم، گفتیم که شما برای این تظاهرات کنین علیه طالبا بخیزین، ما شما را خارج میخواییم. یعنی چند تا زنای بازاری که در اروپا و امریکا بودن که امینا همیره قمیم قندولکاره چی کردن، به خاطر از اینکه ببینین افغانستان وضعیت اقتصادیش خیلی خراب است، مردم به خاطر رسیدن و برآمدن از افغانستان، رسیدن به اروپا، به هر نوش ساز هزینه که میزنن و سازش میرخصن، اما خبر ندارن که
اینا در کشورهای اروپایی و امریکاییش صلاحیت ندارن، مثل یک سگ هستن. بلخصوص ما پیام برای زنان افغان که در داخل افغانستان هستن، عزت آبرو دارین، شما مثل ما بی عزت نیستین. ببینین میایم ما از وطن گپ میزنم، سرم لچ تا گرمی کنم، لچ پایم لچ کوچه و بازار میگردم، اما چی جار میزنم مسلمان است. مسلمانی ما این نیست، از ما کدام کافرم خوب است. اما بفهم این که اوزنایی که شما را گفتن که ما تو را حمایت میکنیم خارج میخواییم، اونا هر کدامشان از 15 تا شوی خوب ماندن تلاقی هستن، اما از 50 تا لانده ماندگیست. گذشتی هز و زنها، زندگی هز و زنها در شهرهای خودشان معلوم هست. خانه و ایران است، شوهرهایشان خانه و ایران است، اولادکایشان بی خانه و بی جای است. امیدوار هستم زنان با عزت افغان هیچ وقت فریب این زنای بازاری سرلوچ پایلوچ اروپا و امریکا را کمی افغان ها هستن نخورین. اینا صلاحیت نداره، شما را میخواه بی عزت کنه. هدف زنانی که در اروپا و امریکا هست در مقابل زنانی که در داخل افغانستان هستی است، هدف چیست؟ که زمین سرتان چادرتان کش میکنه، از زمین پایتان هم تومانتان کش میکنه، سرتان که لچ کد، پایتان که لچ کد، با زیلایتان میته. اینا وفا بقا نداره نازنینا. دمو زندگی راحتی که فعلا در کشور در افغانستان دارین، اگه گرسنه هستین، میلیون ها فرد دیگه هم در همونجا گرسنه هست، صبر داشته باشین. دنیا به عزت آبرویتان نمیرسه. شما عزت دارین. زنای افغانی که در اروپا و امریکا به نام زن تظاهرات میکنن، روی شما را میگن که ما تو را حمایت میکنیم، اینا نه عزت دارن نه آبرو. اینا همگیشون فاحشه های سیاسی، فاحشه های اجتماعی، فاحشه های خانگی هستن. از عزت شما، از آبروی شما، از نامتان استفاده میکنن. ما افغان های عزیز یک کمک بی پرده و حوریان صحبت میکنم، اما حوریان صحبت کردن ما جلب توجه یک تعداد جذب میکنه. اگه من خیلی در اینجا رسمی بگویم، به خدا باور کنین یک کس صدای من از اینجا به اینجا نمیرسانه. همی صحبتی که برهنه صحبت به این خاطر میکنم که اینا تا که برهنه صحبت نکنین، اینا صداهتان نمیشنوه. تا که نقطه انگشت بالایشان نگیرین، اینا صدایتان نمیشنوه. حالا یک سازنده و سینماگر دیگه، سینماگران برای ما یک سازنده است، برآمده که ننیمه در اوکراین مانده. حالا خودش خواهد می افغانستان در دوره طالبا برآمد، در داخل تیاره چادرش کشید، در میدان هوایی که آمد. چی سمو رئیس سینماگران یک زنکه که هست، من نمی فهم، یک دانه 70 ساله است، در داخل تیاره چادرش کشید، از تیاره که پایین شد در میدان هوایی اروپا تومان خود کشید. حالا بغ میزنه، ننیم در اوکراین است، ننه در اوکراین در بهترین جای است. بغ به خاطر وطنت بزن، چیغ به خاطر زنان افغانستان بزن، چیغ به خاطر زنان گرسنه افغانستان بزن. چی است صحراس ما چم نامش ناممو چی است دوستای نهایت عزیز نوشته کنین. اما قماندان سینماگرا چی نام داره میزنه که از صحرایی که تخلصش است، اونم صحرایی چیغ میزنه ننیم در اوکراین مانده، ننه در اوکراین مانده. اقدر صلاحیت داشتی، اقدر پول داشتی، یا اقدر واسطیت میچلید که ننه تا اوکراین رسندی، همو چرا یک افغان بیچاره را نرسندی؟ چرا یک زن بیوه و بیچاره را از ملک نکشیدی؟ شما سینماگران چتل کثیف، شما سازنده ها و رقاصه ها و امو دولچی های لعنتی، بجز از این که وطن تباه کردین دیگه هیچ کار نکردین. دلیل عقده و خشونت طالب امروز در افغانستان باعث شینمی سینماگرا هستن و همراه اینمی دولچی و سازنده و رقاصه و این دلاکا. ما اینا رو به نام دلاک میشناسیم، به نام سازنده و دلاک میشناسیم، به نام سینماگر و به نام هنرمند کسی در افغانستان نمیشناسه. سینما هنرمند خانم نغمه هست، هنرمند خانم وجیه هست، هنرمند خانم موش هست، هنرمند سیما ترانه هست. اینا رو میتونیم هنرمند بگوییم، از این بعدش از کلکش رقاصه و سازنده بگوییم. به خاطر هزی که به خاطر شهرتشان از نام زن افغان در هر مقام که میرسن استفاده میکنه. این در داور است. ببینین من یک زن هستم، گرچه این چیزا میشه که برام هیچ مربوط نشه، من زندگیم لذت ببرم، در یک کشور اروپایی هستم، اما همیشه حس ما، خوی ما، فکر ما، ذهن ما طرف کشورم است. درد وطن مرا پیر پوده کرد، موی مرا بالاخره سفید کرد. اما هر کس از خود یک کرکتر و سیستم در ارتباط با مبارزه خود داره. ببینین وقتی یک مرد مبرایه هرچی حوریان صحبت میکنه، صحرا کریمی، یک زن کنلوچ،
در افغانستان میرن، از اینجا میرن، از مردگاه خانه خطا میخورن میرن در افغانستان، چادر میپوشن، تومان میپوشن، چون کشور ما کشوری هست که ظاهره میبینه، درون یک فرد نمیبینه. در اونجا میرن خود پیسای وطن دوزی میکنن میکنن میکنن، ننای خود در اوکراین در اروپا و در اینجا در اینجا میکشن. اما اینجا میرن باز بغ میزنن که ننه ما در اوکراین مونده، در پدرت نالت بلای ما در پسش که ننه در اوکراین مونده. اگر تو یک زن صحیح باشی، یک زن افغان باشی، دمو وطن کلان شده باشی، اس هم وطن باشه در وجود تو، تو به خاطر ننید گریه نمیکنی، به خاطر ملت گریه میکنی. ملتت گرسنه هست. تا به حال شما سازنده ها، سینماگرها، رقاصا تا به حال چقدر پول جمع کردین برای ملت ما مردم بیچاره افغان کمک کردین؟ هیچ کدامتان نکردین، صرف برآمدین به نام زن افغان جار زدین و خشونت طالب ها را در مقابل زنانی که در داخل افغانستان است بیشتر کردین. ما پیام بر زنایی که در داخل افغانستان است، پیام این زنای بازاری که در اروپا هستن، می کلوچکار میگم، تو مونایشون در میدان وای کشیدن، یگان توشون که قاچاق آمد تو مونای دمرای قاچاق کشیدن. اینا خب ما هم سر خود لاچ کردیم. خب من ازمو خیلی هستم، اما من برابر هزونا خائن ملت نیستم. من واقعیت ها را بیان میکنم. فریب زنای بازاری رو نخورین، نه با هیچ وقت به دردتان نمیخوره نازنینم. وطنتان بهتر است. لعنت به اروپا آمدن که خود با طالب مقابله کنین. ببینین در افغانستان وقتی یک زن در زندان میره، وقتی یک زن تو حوزه میره، تمام منطقه گپ میشه او این زن حوزه خواسته. یک زن زندان میره از نظر خانواده مفته، از نظر مادر پدر. من از نظر فرهنگ افغانی میگم، من ذهنیت من شاید از ذهنیت بازی باشه، من فرهنگ افغانی را براتون بیان میکنم. من اینجا بلند بلند گپ میزنم، ول کلکین کدام تو آواز نباشه، ول نگو یکی زنه که با کدام زبانی رقمی بغ بغ میکنم. من از نظر فرهنگ افغانی براتون میگم، یک زنی که در زندان رفت، در افغانستان هیچ بشر صاحب نمیشه. زنی که در تا حوزه میره که صاحب نمیشه، زنی که یک شب در امنیت برده تحقیق میشه، از نظر مردم مفته، از نظر جامعه هم مفته. چون ما افغان ها دمی فرهنگ بزرگ شدیم، برای ما عزت ما، آبروی ما زن ما هست. گرچه زن افغان در داخل افغانستان خب فعلا عزت داره، خارج از افغانستان هینمی زنای سرلوچ پایلوچ که در کوچه و بازار میبینین جار میزنن به نام حقوق زن، اینا کلشون فاحشه های سیاسی هستن، بد اخلاق ها هستن، اینا کلشون لنده های رهبران سیاسی هستن، یا لنده های چکره های رهبران سیاسی هستند. متوجه باشین افغان های عزیز، خانم های با نهایت عزیز افغان ما که در داخل افغانستان هستین، فریب این گونه زنان بازاری را نخورین. عزتتان از شما میگیره، آبرویتان میگیره، بیجابتان میکنه، سرتان لچ میکنه، پایتان لچ میکنه، برهنهتان میکنه، سر کوچه ایلایتان میته. هدفشان امی است، از این طریق اینا پیسه جمع میکنن، پیسه میگیرن. امیدوار هستم نام نیکتان با نام کثیف زنان که امروز خارج از افغانستان هستن و کثیفترین زنان جامعه و باعث شرم افغانستان در اروپا هستن، در امریکا هستن، اینا شما رو به عزت میسازه. صحبتایشان نه تاثیر گذار است، نه تاثیر میکنم. امینا هست، یک دوست عزیزم گفته چقدر پیر شدی. آ دوست عزیزم، عمر است، عمر میگذره. ما شما تمام ما در یک جاده روان هستیم، در یک جاده که برگشت نداره. جاده ما اگه متوجه باشین، ما دوباره برو به جوانی نمیریم، ما رو برو به میانسالی میریم، به کهنسالی میریم، به پیری میریم. ما افتخار میکنم به پیر بودنم. پیر بودن ما مای افتخارم است که عقل خود دمی دیسند سال جمع کردیم. یک تعداد دسند سال ما خیلی بی‌هدفی ها میکنن، یک تعداد خیلی روابط های نامشروع میگیرن و بسیارین سیاست مدارای ما را بدنام میکنن، بلخصوص هدف ماهی است. و یک پیام دیگه ما برای سیاستمداران افغانی که از افغانستان هینا یک مقدار پول در کشورهای اروپایی آوردن یا آمریکایی آوردن، اگه پولتان زیاد است تجارت پیشه کنین. ما افغان ها تجار بیشتر نداریم. اگه پولتان کم است از نقطه کم تجارت شروع کنین. یعنی اگه شما 10,000 دلار یا 20,000 یورو دارین، شما از یک دونر لادن شروع کنین، یک بولونی فروشی شروع کنین، یک برگر فروشی شروع کنین. میفهمین تجارت از میده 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 قطره قطره دریا میشه، از قطره قطره میتونین دریا بسازین. افغان هایی که 10,000 یورو هم اگه در جیبتان دارین، ذهنیت تجاری داشته باشین و این کلیتونه به خاطر تجارت رشد بتین. ببینین نازنین ها، من خیلی ذهنیت تجاری دارم، خیلی خوش دارم که
کار کنم، پول حلال پیدا کنم و هست پولم بتانم و ملتم کمک کنم. متاسفانه من یک مادری هستم که مجبور هستم که 4 دانه را درست تربیه کنم و امکانات مالی من کمتر است. من ندارم واقعا، پول ندارم. اگر می داشتم واقعا خوش داشتم یک دونر لادن جور کنم، به خاطر از اینکه در اروپا دونر مردم بیشتر میخره. آب میوه فروشی جور کنم، آب میوه را مردم بیشتر میخره. چیزای صحی را باید بفروشم که بیشتر مردم میخره. به این خاطر شما هم آرزو دارم افغانای نهایت عزیز ما که تازه مهاجرت کردین، در قدم اول زبانتان عالی بسازین و بعدا ذهنیت تجاریتان برا بندازین. ما افغان ها خیلی هوشیار هستیم، ما خیلی زرنگ هستیم، ما خیلی پخته هستیم، ما خیلی کارکن هستیم، ما خیلی زحمت کش هستیم. ما از کار فرار نمی کنیم، از زحمت فرار نمی کنیم، اما به خاطر رسیدن به هدف باید خود به هر در دیوار بزنین، هر در دیواره تک تک کنین، با هر مرد نامرد نشست داشته باشین، حتی از دشمنتان هم مشوره بگیرین به خاطر رسیدن به هدفتان. گاهی دشمن هم با همون لحن تلخ خود نظریات نیک خود میتیره، متوجه باشین. دشمن هم هیچ وقت نادیده نگیرین. افغانای نهایت عزیز من، قربان لطف تک تکتان. خیلی خوشحال هستم که بازم یک لایف کوتاه با شما داشتم. خواستم یک دقیقه بریتان صحبت کنم، خواستم برای چهره بدون میکیاژ ما آشنا شوین. گرچه میگن پیر اگر باشم چه غم، عشقم جوان است ای پری. وین جوانی هم انوزش انفهان است ای پری. هرچی عاشق پیرتر عشقش جوانتر، هی حجم دل دهد تاوان اگر تن ناتوان است ای پری. موضوع پیر بودن پیش ما حل است، موضوع بدرنگ بودن پیش ما افغانها حل است. برای ما ظاهر زیبا هیچ وقت نان نمیده، برای ما ظاهر زیبا شخصیت نمیده. درون زیبا و درون پرکار و درون تجاری ما را به یک هدفهای بسیار بالا میرسانه. وقتی شما پول داشته باشین، وقتی شما یک تجارت خاص داشته باشین، هر قدر اگر بدرنگ باشین، مردم پشت چهره شما نمیگرده، پشت جیب شما میگرده. دنیا دنیای مقصد است، دنیا دنیای هدف است، دنیا دنیای جیب است. امروز هر فردی که با شما ششت برخواست میکنه، در قدم اول متوجه ثروتتان، ثروتتان است نه صورتتان. از این خاطر پشت ظاهر ما نگردین. ما خیلی از خدای خود راضی هستم با همی چیره، با همی قیافه، با همی هندام، اما همی که خائن نیستم، همی که عقل کسره نمیخورم، همی که کلاهبرداری در مقابل هیچ فرد نمیکنم، همی که دل نمیرنجانم، همی که تجاوز نمی کنم، همی که هیچ فرد را بازی نمی تم، این بزرگترین افتخار است. همیشه از بعض صحبتهای ما، اگر در بین صحبتهای ما موضوعات منفی را مطرح براتون می کنم، اما اگر 10 دانه منفی را مطرح می کنم براتون، 5 دانه موضوعات مثبت مطرح می کنم. شما می تونین از موضوعات مثبت ما چیز را بیاموزین. ما واقعا عطای هست طفل یک چیز را مشنوم میاموزم، همیشه در حال آموختن هستم. اما دعا کنین در کشور ما یک آرامش برپا شوا. دعا کنین امریکا قسمی که در افغانستان سقوط کرد، اما تو بدنام بدنام شد، رئیس جمهور بیچاره ما را خانه و ایران کرد، در تیاره سوار کرد، برد قطر پایین کرد. همین گونه در مقابل اوکراین همچنان خالونه باخت دیگه. پوتین تو یک پدر نالتی هست که والله اگه ای امریکا را که در کون نشانه والله اگه بانه. من خیلی خوشحال میشم امریکا شکست کنه. مرگ بر امریکا، مرگ بر حامیان امریکا، مرگ بر امریکا پرست ها، مرگ به او افغانی که از امریکا حمایت میکنه، لعنت به او افغانی که از امریکا حمایت میکنه. دشمن بزرگ ما و شما امریکا بود، قاتل تمام ملت افغانستان امریکا بود. رئیس جمهور ما رئیس جمهور بدی نبود، رئیس جمهور ما را ما انتقاد میکنیم، رئیس جمهور فراری میگیم، صلاحیت در دست خودش نبود. شما چی میفهمین که خود از را به زور کش کرده داخل تیاره کرده باشن، برده باشن، در خطر پایین کرده باشن؟ سیاست کشورهای اروپایی و امریکایی بسیار خطرناک است. ما بی سواد خیلی دی سیاست بلد هم نیستیم، اما چیزی را که میبینیم بیان میکنیم. به این خاطر اولش در قدم اول در اوکراین ما یک صلح و آرامش آرزو میکنم. اینا گرچه مردمای با سواد اهل قلم اهل سواد هستن، از فکر بیشتر کار میگیرن، از اندیشی باز بیشتر کار میگیرن، مثل ما و شما احساساتی نیستن. امیدوار هستم رئیس جمهور اوکراین با آقای پوتین یک مصالحه آمیز، یک صحبتی داشته باشن. هیچ انسانی را
روی زمین خونش نریزه، چی مسلمان باشه چی کافر باشه. ما همیشه میگم، مگر چه الحمدلله مسلمان هستم، همیشه میگم که دین ما انسانیت است. انسان هرچ اگه کافر است، مسلمان است، مسیحی است، یهود است، ایندی است، برای ما انسان است، برای ما ارزش انسانیت داره. پیش ما یک آدمی که غیر مسلمان است، مسلمان هر دوش یک بوده داره، برای اینشان هیچ فرق نمیارم. اما ما بیشترین خوبی ها را و خوبی ها را در وجود انسان هایی که غیر مسلمان هست میبینم، قلب پاکشان، دل نرمشان، صله رحمشان. اما ما متاسفانه عقده‌ای هستیم، ما متاسفانه کینه‌ای هستیم، ما جنگجو هستیم، همیشه در حال جنگ هستیم، دوا هستیم، غیبت هستیم، انتقاد هستیم، همیشه. هیچ وقت ما بودهای مثبت خود هیچ بیان نمی کنیم. اگر آقای رئیس جمهور امروز فراری هست، اما بودهای مثبت خیلی زیادی داشت در قبالش. اگر آقای کرزی همین گونه معامله کردن نکردن، بسیار بودهای مثبتی دارن به هر حالتش در افغانستان تا به حال ماندن. آقای عبدالله اگر شیک پوش بودن، به هر حالتش وطن فرار نکردن. ببینین تمام فرار کرد، کتا کتا گپ میزنن، به نام مقاومت میاین گپ میزنن، به نام جنبش ملی گپ میزنن، حرکت ملی گپ میزنن، به نام امارات اسلامی گپ میزنن، به نام طالب گپ میزنن. همگیشون به خاطر منافع شخصی خودشان کار میکنن. افغانای عزیز، آنهایی که میگفتن ما بیشتر رای داشتیم، برنده انتخابات هستیم، مقصد چند رهبر پلاستیکی. دقیقاً دوست عزیز خویی بر همگی معلوم هست. اعتراض که بسیاری دوستا ما بیشتر میکیاج میکنم، در چیلی بدون میکیاج ما قدر عادت ندارن. ظاهر ما چی میکنین؟ درون ما ببینین، قلبک نازنین پاک صافم، کودک درون ما بسیار بسیار مظلوم و بیچاره هست. ظاهر یک ذره که اما تو جنگجو دارم، چون ما ازبیک ها، ترک ها از ما اول جنگجو بودیم، دیگه اوز بکا مثل ما جنگجو نیستن. دیگه ایشان نام خدا اما تو مردم های عالی هستن، با احترام هستن، با عزت هستن. یک بین از اونا خود که جنگل هست، یک دانه در بین یک میلیون ازبک، یک دانه زنشان بدماشک برآمد. خواهی یک موسی که بدماشی خونه کنیم نمیشه، اونم تو یک تو باید داشته باشه اینا. ما اگرچه راضی هستم، هست زبانم، هست قومم، از افغان بودنم، از ازبک بودنم، هیچ وقت از اونها حمایت هم نمیخوام. اونها نمیتونن، زورشون هم برای من نمیرسه که حمایت کنن مرا. بیچاره اونقدر توانایی ندارن که مرا حمایت کنن. فرید سادات حمایت کردن خیلی مشکل است. فرید سادات باید پوتین واری یک آدم حمایت کنه، ترامپ واری یک آدم حمایت کنه، ای صدر اعظم تازه آلمان چی نام داره، ای صدر اعظم کشان که تازه این مردکک شده. ات آدم حمایت کنه میزی با مزرد. دکه یک سرگه شوخی که کارم کردیم که شما را در لبایتان خنده بیاریم. قربانتان، افغانای عزیز، دوستتان دارم. شما توتی جگرم هستین، توتی قلبم هستین. گرچه ما از نزدیک و برای کلگی معلوم است ما کسرت آلا ندیدیم و نمیبینم، هم وقتم ندارم، اما از قلب تک تکتان دوست دارم. شب روزتان خوش. خداوند یار نگهدارتان. من در خانه خیلی خسته شده بودم، برآمدم که شما قدمک بزنم، یک ذره رو روانم یک ذره تغییر کنه. شاید از چیرین بفهمین که یک ذره که تو گرفته سی چیره روان پدر نالت ما. به هر صورت شفانه اینا حضرین، شما رو به خدای منان می سپارم. متوجه صحتتان باشین. کس گفته خنک نخوری، صدقه سرت که خنک بخورم. امیمه که مردم دمی رای وطن، در رای گفتار بر شما، به خاطر شما. این دیگه برای ما درد نداره نازنینایم. خداوند یار نگهدار.